بگیریم چون اولش اونجوری گرفتیم. آره نه یه دونه هست. یه دوستی دارو فردا بیار. باتریون تمام شد؟ انجام بده. خدا نداری یخشا؟ نه. دوستو برو کمک داداش تنی بیار. ماشین نداره. شروع کنم؟ بگیرش. فقط جلو دوربین بار نست دیگه. آفرین. صرف کنین زمینه. غلطه. برو. نه یا جلو برده بنیامین برو عقب‌تر. آفرین. بگی. صرف کنی؟ بگی. چوی باز کن. بگی. باید صرف شد. زازا شده درست کرده. باباش کن. خوبه خیلی رفت. شما نگه دار همینو. یه کوچولو بر صرف کن. همینو نگه دار دست بزن. یا بگو صرف کن یا بگو شل کن. صرف کن. صفر؟ خوبه. یکم شد. یکم فقط بخواه فیله رقم. 300 زیرش دار. بذار. بگی دوست. نخون. حتی سراتون رو نیارید جلو. اوف کرد؟ رفت. 1342. حالا باید یک قیچیش 4 فیله شده. دادم برو بیا. فکر کن. شاید تولدم کنم فکر کنم این میزونش دوستم خسته نباشید. حتی قبلیست ما خواهد اخلاق من نمیدینی من تا موتور نشده توشو نمیدهیم. صرف کردی. بله تو خود ماشین و بله خسته نباشید.
کیوان مگه ندید با که دادم باره ندید تمیز شده؟ بگار بودم بعد سرش نبار بوده دورت بگم برو تو هم داری یه در دست علی خراب یه کوچولی سفتش کن یه کوچولی سفت من میدونم دو موقع من بخورم تو بدی من بخورم حالا دیگه علی خراب رو دیگه شرفه خب قربونت برم من دستم درست یه کوچولو از سفت یکم اینو بکنیم بریم سراغ دو همون میسون فنیتون بشم بابا میخوای دست کنو نبندی؟ بخوای اینو ببندی من میگم اذیتت میکنه دندنمو بهت گفتم راست بابا میخوای فیلراشو نگاه کنی؟ چی بابا؟ میخوای فیلراشو نگاه کنی؟ بکش بله صفر زده همون شما صفر کن کدوم؟ ببر صفر کن صفر کن میره ببخشید فیلرگیریه باید چفتون حواسون باشه آره نه اوکی زیاد عددی اینجوری نمیزنه شد جا برای فیلم برداری نداری شد بله آتیشش بدونم آتیشش بزنه بین بابامه بسید این دفعه تو نگم 12 خونه درسته دیگه منم گیجم جلی دست از اینجا بردار گریه میکنم به اونجا یه ذره آفرین مرسی یکم شل کن ببینم باور در حد 90 نمی من درست کردم سلام بنیامین این یه دونه یه ذره تکون نمیخوره برو تو احمدن شرطه دست دیگر بکش عقب هم دوربین بگیره شکل کنم شده بایست همون شما منش همونده یه رخصم سس برن یه کوچولو یکم دیگه داری باز میکنی صفر میکنی باز میکنی صفر میکنی بابا بیا
درسته؟ احسنت. این دومین باریه که درست گرفتیم. این دوتا فیلر اول اشتباه گرفتیم. احسنت. سومی درست. Thank you پسر. شما رو میز جمع کنید با هم اومدین. شادی ببند. Ah.